به تحلیل هوشمند خوش اومدید. تا حالا به این فکر کردید که داده‌های شما چه رازهایی رو تو دلشون پنهان کردن؟ امروز می‌خوایم با هم یه سفر هیجان انگیز رو شروع کنیم. سفری که توش می‌بینیم چطور تحلیل داده از یه ماجراجویی سخت و طاقت فرسا برای پیدا کردن گنج تبدیل شده به کمک گرفتن از یه دستیار هوشمند و فوق‌العاده قدرتمند. آماده باشید تا ببینیم این تحول چطور کلید حل پیچیده‌ترین مسئله ها رو میذاره کف دست شما. چطور ممکنه دو تا شرکت با دسترسی به دقیقاً یک مجموعه داده به دو تا نتیجه کاملاً متفاوت برسن؟ یکیشون حسابی موفق میشه و اون یکی انگار درجا میزنه. راز این تفاوت کجاست؟ جواب توی روش تحلیله. ببینید، داده ها به خودی خود فقط یه سری عدد و رقم خام هستن. گنج واقعی یعنی اون بینشی که باعث میشه تصمیمای بزرگ و سرنوشت ساز بگیرید توی نحوه کشف و تفسیر این داده ها پنهان شده. خب بذارید یکم عمیق‌تر شیم. تحلیل داده در واقع مثل یه جور گنجیابی مدرنه. ما دنبال سرنخ‌ها، الگوها و روابطی میگردیم که شاید در نگاه اول دیده نشن، اما میتونن مسیر یک کسب و کار، یه تحقیق علمی یا حتی یه استراتژی مالی رو به کل عوض کنن. پس این فرایند یه شکار هیجان انگیز برای پیدا کردن بینش‌های ارزشمنده. نقشه سنتی ما برای این گنجیابی اسمش هست تحلیل اکتشافی داده یا به اختصار EDA. این اولین قدمی هست که هر دانشمند داده‌ای برای آشنا شدن با یه مجموعه داده جدید برمی‌داره. EDA به ما کمک میکنه تا بفهمیم اصلاً با چه جور داده‌ای طرفیم و چه داستان‌هایی ممکنه توش پنهان شده باشه. مثلا با EDA میشه فهمید که مشتری‌ها بیشتر تو کدوم روزای هفته خرید میکنن. حالا بیایید به این تشبیه خیلی قشنگ از شرکت IBM دقت کنیم. فرض کنید یه گنجیاب داریم به اسم نادر و یه دانشمند داده به اسم سوفیا. هر دوتاشون یه مسیر تقریباً یکسان رو میرن. نادر یه مکان خوب برای گنج پیدا میکنه، درست مثل سوفیا که یه مجموعه داده امیدوار کننده رو انتخاب میکنه. بعدش نادر دنبال سرنخ‌ها میگرده و سوفیا دنبال الگوها و چیزای غیر عادی. آخر سر نادر شروع به کندن زمین میکنه و سوفیا شروع به دستکاری و تحلیل داده ها. و بالاخره یه روز خوب هر دو به گنجشون میرسن. یکی طلا و جواهر پیدا میکنه و اون یکی بینش‌های فوق‌العاده ارزشمند برای کسب و کار. خب پس هدف اصلی یک کاوشگر داده که از ADA استفاده میکنه چیه؟ آیا هدفش اینه که به یه سوال از پیش تعیین شده جواب بده؟ نه لزوماً. هدف اصلی کشف کردنه. ما میخوایم داده‌های پرت و غیر عادی رو پیدا کنیم، فرضیه‌هایی که راجع به داده‌ها داریم رو چک کنیم و از همه مهمتر الگوها و روابطی رو کشف کنیم که اصلاً انتظار دیدنشون رو نداشتیم. این یه فرایند کاملاً اکتشافیه. به طور سنتی این گنجیابی و کاوش با ابزارهای خیلی قدرتمندی مثل زبانهای برنامه‌نویسی پایتون و آر انجام میشه. این زبانها به دانشمندای داده اجازه میدن تا امیرترین لایه‌های داده رو بکانن و تحلیل کنن. اما خب یه مشکلی وجود داره. استفاده ازشون نیاز به تخصص و دانش کدنویسی داره و دقیقاً همینجاست که داستان ما یه پیچ هیجان انگیز پیدا میکنه. حالا اینجا جاییه که همه چیز عوض میشه. اون رویکرد کاوشگر دستی که نیاز به تخصص داشت داره جای خودشو به یه روش جدید و فوق‌العاده قدرتمند میده که توسط هوش مصنوعی هدایت میشه. یعنی به جای نقشه پیچیده که خودمون باید بخونیمش، حالا یه راهنمای خبره کنار دستمونه. تفاوتش واقعاً زمین تا آسمونه. قدیما برای تحلیل داده با نرم افزارهایی مثل SPSS شما باید تقریباً یه متخصص آمار می بودید. باید با منوهای پیچیده سر و کله می زدید و خودتون جداول پر از عدد و رقم خروجی رو تفسیر می کردید. اما امروز ابزارهای هوش مصنوعی مثل julius.io این فرایند رو کاملاً متحول کردن. شما فقط داده‌هاتون رو آپلود می کنید و سوالتون رو به زبون ساده می پرسید. تمام کارهای سنگین آماری پشت صحنه انجام میشه. این واقعاً یه انقلابه. ببینید فرایند کار چقدر ساده است. اول فایل اکسل یا هر فایل داده دیگه‌ای که دارید رو آپلود میکنید. دوم یه پرامپت یا دستور متنی ساده مینویسید. مثلا میپرسید آیا بین رضایت مشتری و میزان خریدش رابطه‌ای وجود داره؟ و سوم در عرض چند ثانیه هوش مصنوعی نه تنها تحلیل را انجام میده، بلکه نمودارهای خیلی واضح و یه خلاصه قابل فهم از نتایج رو هم بهتون تحویل میده.
یه نکته خیلی حیاتی اینجاست. خیلی از آزمون‌های آماری یه سری پیش‌فرض دارن. مثلا داده‌ها باید یه چیزی به اسم توزیع نرمال داشته باشن. تو روش سنتی بررسی این پیش‌فرض‌ها خودش یه مرحله جدا و تخصصی بود. اما ابزارهای جدید هوش مصنوعی این کارها رو به صورت خودکار انجام میدن تا مطمئن بشن تحلیلی که ارائه میدن معتبره. این یعنی یه عالمه پیچیدگی و دردسر از روی دوش شما برداشته شد. این جمله یه نکته کلیدی رو به ما میگه. ببینید، هوش مصنوعی قرار نیست جای ما فکر کنه یا برای ما تصمیم بگیره. اون یه دستیار فوق‌العاده قدرتمنده که ابزارهای پیچیده آماری رو در اختیار ما میذاره تا بتونیم سریعتر و هوشمندانه‌تر به جواب سوالهامون برسیم. تفکر انتقادی و پرسیدن سوالهای درست هنوز کار ماست. هوش مصنوعی شریک ماست، نه جایگزین ما. بسیار خوب. تا اینجا 2 تا رویکرد کاملا متفاوت رو دیدیم. کاوشگر سنتی در مقابل دستیار هوشمند. حالا بیایید این 2 تا رو مستقیما بذاریم کنار هم تا دقیقاً بفهمیم کی باید از کدوم یکی استفاده کنیم. این مقایسه همه چیز رو روشن میکنه. ذهنیت توی ADA اکتشاف محوره. یعنی شما نمیدونید دنبال چی هستید و میخواید خود داده ها شما رو راهنمایی کنن. اما توی روش مبتنی بر هوش مصنوعی ذهنیت سوال محوره. یعنی شما یه سوال مشخص دارید و دنبال یه جواب سریع و دقیق هستید. فرایند ADA دستی و نیازمند مهارت کدنویسیه، در حالی که روش هوش مصنوعی خودکاره و برای همه قابل دسترسه. پس اگه با یه عالمه داده کاملا جدید روبرو شدید، ADA بهترین گزینه است. اما اگه میخواید سریع بفهمید کدوم کمپین تبلیغاتیتون موفق‌تر بوده، دستیار هوش مصنوعی راه حل شماست. خب، با در نظر گرفتن همه اینها، آینده تحلیل داده به چه شکلی در میاد؟ بیایید نکات کلیدی رو با هم جمع‌بندی کنیم. و این به نظرم مهمترین نکته کل ماجراست. بزرگترین تغییری که هوش مصنوعی داره ایجاد میکنه در یک کلمه خلاصه میشه: دموکراتیزه کردن تحلیل داده. یعنی دیگه لازم نیست حتما یه دانشمند داده با سالها تجربه باشید تا بتونید از دل داده ها بینش استخراج کنید. این قدرت حالا در اختیار کارآفرین‌ها، بازاریاب‌ها، محقق‌ها و خلاصه هر کسی قرار گرفته که کنجکاوه و یه سوالی برای پرسیدن داره. پس نکات اصلی که باید به خاطر بسپاریم اینها هستن. اول اینکه تحلیل داده یه جور گنجیابیه. دوم، ADA مثل نقشه شماست برای وقتی که نمیدونید گنج کجاست و دارید اکتشاف میکنید. سوم، هوش مصنوعی مثل یه راهنمای حرفه‌ایه که وقتی مقصد رو میدونید شما رو سریع به اونجا میرسونه. و در نهایت کلید موفقیت اینه که ابزار مناسب رو برای کار مناسب انتخاب کنید. و در آخر این بحث رو با یه سوال تأمل برانگیز تموم میکنیم. حالا که این ابزارهای قدرتمند در دسترس همه قرار گرفتن، آیا مرز بین یه متخصص و یه کاربر عادی داره کمرنگ میشه؟ به این فکر کنید. برای تحلیل‌های هوشمند بیشتر یادتون نره که کانال ما رو دنبال کنید. منتظر نظرات و دیدگاه‌های شما توی بخش کامنت‌ها هستیم. توی این کانال ما درباره تحلیل داده‌ها نیز صحبت می‌کنیم. ما در این کانال که تحلیل هوشمند هست، ویدیوهای خیلی جذاب و مفیدی رو به شما ارائه می‌دهیم. پس سابسکرایب و لایک رو لطفاً بزنید تا ویدیوهای مفید و جذاب رو از دست ندهید.